هجری شمسی. اینجا اصفهانه، نصف جهان، شهری که روزگاری شکوهش چشم فرنگ رو کور می کرد، حالا بوی مرگ میده. صفویه، این امپراتوری باشکوه که 200 سال مثل دیواری پولادین از مرزهای ایران نگهبانی می کرد، حالا مثل یک عمارت موریانه خورده از درون فرو ریخته. محمود افغان با سپاهی از خشم و انتقام پشت دروازه های شهر ایستاده. 8 ماه محاصره، 8 ماه گرسنگی مطلق. منابع تاریخی روایت های هولناکی دارن. کار به جایی رسیده که مردم از شدت گرسنگی به جای نون پوست درخت می‌خوردن. اصفهان زیبا تبدیل به قبرستونی بزرگ شده. وقتی شاه سلطان حسین با دستای لرزون تاج کیانی رو بر سر محمود افغان گذاشت، فقط یک حکومت سقوط نکرد، قلب یک ملت شکست. اما سقوط اصفهان تازه شروع کابوس بود. ایران مثل طعمه‌ای لذیذ بین کفتارها تقسیم شد. از شمال پتر کبیر با ارتش روسیه به سواحل گیلان و مازندران حمله کرد تا رویای دسترسی به آبهای گرم رو تعبیر کنه. از غرب عثمانی‌ها که سالها منتظر چنین فرصتی بودند، مثل سیل وارد آذربایجان و همدان شدند. ایران پهناور حالا به قطعات کوچیک تقسیم شده بود. هر گوشه رو یکی غارت می‌کرد. امنیت معنیش رو از دست داده بود. جاده ها به دست راهزنان افتاده بود و مزارع به آتیش کشیده می شدن. مردم نه نونی برای خوردن داشتن و نه امیدی برای فردا. همه فکر می کردن نام ایران برای همیشه از نقشه های جهان پاک شده. اما در دور افتاده ترین نقطه این خاک، در میان کوه های خراسان و در بین ایل افشار، پسری بزرگ شده بود که یاد گرفته بود با شمشیر حرف بزنه. کسی که قرار بود از خاکستر این آشوب قدرتی بسازه که تمام دنیا رو به لرزه بندازه. اسم اون نادرقلی بود و این داستان برگشت یک ملت از لبه پرتگاهه. برای درک نادر نباید به تالارهای مجلل اصفهان رفت، باید به شمال خراسان سفر کرد، جایی که کوههای 1000 مسجد مثل دندونای یک غول از زمین بیرون زدن. اینجا زمین مهربون نیست، خاک بوی خون میده و آسمان خراسان قرنهاست که شاهد تاخت و تازه. در زمستان سرد سال 1067 شمسی، وقتی ایل افشار طبق عادت هر ساله برای قشلاق به سمت قلعه دستگرد کوچ میکرد، در چادری ساده و در میان برف نوزادی به دنیا اومد. پدرش امام قلی مردی بود که نونش رو از راه پوستین دوزی و گله‌داری در می آورد. اون اسم پسرش رو نادرقلی گذاشت، بنده نادر. اما هیچ کس در اون ایل فقیر حتی در خواب هم نمیدید که این نوزاد روزی نه تنها بر ایران بلکه بر نیمی از آسیا حکومت خواهد کرد. کتاب نادر پسر شمشیر تصویری از یک کودک آروم ارائه نمیده. نوجوانی نادر به جای بازی با کار سخت گره خورد. اون یاد گرفت چطور در سرمایه استخوانسوز خراسان زنده بمونه. اون یاد گرفت که در این سرزمین یا باید گرگ باشی یا گوسفند. نادر چوپانی بود که در چشمهای گوسفنداش ترس از گرگ رو میدید. فاجعه خیلی زود در خونه نادرقلی رو زد. امام قلی پدر نادر از دنیا رفت. در دنیای بیرحم قبایل مرگ پدر یعنی پایان حمایت. نادر موند و مادری که حالا باید بار سنگین زندگی رو تنهایی به دوش میکشید. اکسفوردی در کتاب خودش اشاره میکنه که این دوران تاریک ترین دوران زندگی نادر بود. اون و مادرش چنان فقیر شدن که نادرقلی ناچار شد برای سیر کردن شکم خودش و مادرش پشته های هیزم جمع کنه و فرسنگ ها راه رو طی کنه تا در بازار ابیورد اونها رو به چند سکه بفروشه. تصور کنید پادشاه آینده ایران در حالی که بوی دود و عرق میداد در گوشه بازار ابیوردی ایستاده بود و به سواران مغرور و حاکمان محلی نگاه میکرد. شاید همونجا بود که اولین جرقه های عصیان در ذهن اون زده شد. اون میدید که چطور بیکفایتی حاکمان مرزها رو برای راهزنا باز گذاشته، اما سرنوشت امتحان سختری رو برای اون در نظر گرفته بود. در یکی از شب‌های تلخ، زمانی که نادرقلی حدود 18 ساله بود، غبار غلیظی از سمت شمال پدیدار شد.
ازبک‌های خوارزم به ایل افشار شبیخون زدن. اونا برای غارت نیومده بودن. اونا آدم میخواستن تا در بازارهای خیوه و بخارا به عنوان برده بفروشن. درگیری کوتاه و خونین بود. نادرقلی جوان تا آخرین توان جنگید، اما تعداد اونها زیاد بود. اون به همراه مادرش به اسارت گرفته شد. دستان همون پسری که هیزم میکشید حالا با زنجیر بسته شده بود. اونا رو از بین کویرهای سوزان و دشتهای بی انتها به سمت ترکمنستان و خوارزم بردن. این دوران نقطه عطف شخصیت نادره. اسارت در دست ازبک‌ها روح اون رو صیقل داد. اون در بازارهای برده فروشی تحقیر رو با تمام وجود حس کرد. اما نادر مرد تسلیم نبود. اون در همون زندان و در بین زنجیرها زبان ازبکی و ترکمنی رو یاد گرفت. اون ساختار نظامی دشمنش رو از نزدیک مطالعه کرد. اون یاد گرفت که دشمن چطور فکر میکنه، چطور میجنگه و نقطه ضعفش کجاست. اما تلخترین بخش این اسارت مرگ مادرش بود. مادر نادر که تنها پناه و انگیزه اون برای زندگی بود، در غربت و در حال اسارت از دنیا رفت. نادر با دستای خودش خاکی رو برای مادرش کند که خاک وطنش نبود. با مرگ مادر آخرین ریسمان اتصال نادر به صبوری پاره شد. دیگه چیزی برای از دست دادن نداشت. یا باید در اسارت میپوسید و به عنوان یه بردی گمنام میمرد، یا باید دست به کاری میزد که هیچ کس جرأت انجامش رو نداشت. فرار از بین قلعه های مخوف ازبک، اون هم در دل بیابونی که راه رفتن در اون بدون آب و آذوقه مساوی با مرگ بود. یک شب وقتی نگهبانان در خواب مستی بودن، نادر زنجیرها رو برید. اون تنها نبود. اون تونسته بود چند نفر دیگه از اسرا رو با خودش همراه کنه. اونا نه اسبی داشتن و نه نقشه‌ای، جز ستاره های آسمون و غریزه نادری که راه خونه رو بلد بود. روزها در حفره های زمین پنهان می شدن و شبها مثل سایه‌ای از بین ریگزارها می گذشتن. گرسنگی، تشنگی و ترس دستگیر شدن هر لحظه همراهشون بود. اما نادر اون قدرت اراده ای رو نشون داد که بعدها لشکرهای عظیم رو جابجا می کرد. اون از بیابانهای گرگوم گذشت، جایی که هر قدمش بوی مرگ می داد. وقتی برای اولین بار بوی خاک مرطوب کپ داغ به مشامش رسید، نادر زانو زد و خاک رو بوسید. اون دیگه اون نوجوانی نبود که اسیر شده بود. اون مردی بود که مرگ رو شکست داده بود. نادر به ابیورد برگشت، اما هیچ کس اون رو نشناخت. اون قامت کشیده و چشمای نافذ بیش از این که شبیه یک هیزم شکن باشه، بیشتر شبیه گرگ بارون دیده بود. اون سراغ بابا علی بیگ حاکم مقتدر ابیورد رفت. نادر نه با التماس که با غروری برخاسته از رنج از اون اسب و شمشیر خواست. بابا علی در ابتدا فکر کرد که اون یک سرباز ساده است، اما وقتی دید نادر چطور با دسته کوچیکی از سواران اشرار تاتار و ترکمن رو که سالها کابوس منطقه بودن در هم میکوبه، فهمید که با یه اعجوبه طرفه.